بلوچستان بزرگی که امروزه همه ما حداقل یک بار نام اون رو شنیدیم، در گذشته شامل چند ایالت کوچکتر تاریخی می شده. ایالت کلات، سیستان، سرحد و مکران. این 4 ایالت به واسطه یکسانیت نژادی مردم ساکن اون همیشه با هم در تعامل بودن. اما در فرهنگ و آداب و رسوم اونها همونقدر که شباهت زیاده، تفاوت‌هایی هم وجود داره. به همین سبب ما در ادامه به جای نام بلوچستان هر کجا که نیاز باشه از نام این ایالت‌ها اسم خواهیم برد. نوروز رو بیشتر از هر چیزی میتونیم به فرهنگ غالب بلوچستان قبل از چیره شدن اسلام نسبت بدیم. اما مردم بلوچستان که خودشون رو از نسل آریاییان اصیل و بومیان واقعی این سرزمین میدونن، هنوز هم در ایام نوروز به جشن، پایکوبی و برپایی آیین‌های ویژه‌ای میپردازن. جشن بهارگاه یا جشن بهارچرانیه که در میان دامداران بلوچ در ایام نوروز و از اول بهار شروع میشه. شامگاه نوروز به شبی میگن که فردای اون روز اول فروردین یا روز اول نوروز هستش. مردم بلوچ ناحیه مکران، کلات و سرحد رسم دیرینه در زمینه افروختن آتش توسط بازماندگان افراد درگذشته در شامگاه نوروز دارن. گروسی مورخ مشهور که خودش از نزدیک شاهد برپایی این مراسم ها بوده می‌نویسه که در سال 1356 در آبادی در ناحیه شهرستان پهره یا ایران شهر امروزی در میان طایفه شولیبر شاهد چنین مراسمی بودند. اما در همین شامگاه نوروز مردم سیستان رسمی دیگه دارن که با رسم مردم بلوچ سایر نواحی تفاوت میکنه. برپایی این رسم به واسطه رونق رودخانه‌های هامون و هیرمنده. در شامگاه نوروز دختر جوان و زیبایی رو طی این رسم که 15 سال داشته باشه لباس نو میپوشونن و سوار بر شتر به کنار آب هیرمند یا هامون میبرن. در کنار آب رودخانه گروه مردان از زنان جدا میشن و کمی اون طرفتر به رقص و شادی میپردازن. زنان هم دختر باکره رو که بهش اوشیدر میگن داخل آب میکنن. نزدیک سپیده دم دختر رو از آب بیرون میارن، لباس نو میپوشونن و به خانه برمیگردونن. اعتقاد مردم در واقع بر اینه که طی این رسم نطفه ها یا نبیره های زرتشت که اوشیدر نامیده میشن از کنار آبهای هامون از مادر 15 ساله متولد میشن و هر یک به فاصله 1000 سال از یک دیگه ظهور خواهند کرد و جهان را از کژی و بدی و نادرستی و زشتی پاک خواهند کرد. این رسم از اون جمله رسوم زرتشتی هاست که فقط به مرکزیت سیستان انجام می شده. از آیین‌های مرسوم میان اقوام بلوچ سفر بدر هستش که نوعی در واقع همون مراسم 13 بدره، اما در بلوچستان به شیوه دیگه اجرا میشه. به این صورت که مردم معتقدند در این روز روح‌های پلید، جن‌ها و مصیبت‌ها از هر روزنه‌ای وارد خانه مردم میشن و باید در این چند روز سفر بدر و یا خانه تکانی انجام بشه. در اعتقاد مردم قدیم اینطور بوده که اجنه و ارواح پلیدی که دارای روح شیطانی هستند از تمیزی و خوشبویی گریزانند. در میان مردم بلوچ از دوران گذشته مراسم گاو جنگی یا همان گاو بازی مرسوم بوده. این قبیل مراسم در دوران نوروز شدت می گرفتن. تیمور لنگ در خاطرات خودش به گاوهای جنگی مردم بلوچ اشاراتی کرده. اون از جثه، قدرت و رام بودن این گاوها به دست مردم بلوچ بسیار متحیر بوده و ذکر میکنه که زمانی که به ملاقات سالار ارتش زابلستان میرفته، این فرمانده با ارتشی از گاوهای جنگی به ارتش تیمور نزدیک میشده. آتش در بلوچستان کهن از جایگاه ویژه‌ای برخوردار بوده، چرا که مردم هنگام عید بعد از شام در حاشیه شهرها و روستاها با جمع شدن دور آتش به نقل روایات و اشعار می‌پرداختند. عده‌ای از جوانان هم با رد شدن از روی آتش به این مراسم رونق خاصی می‌بخشیدند. همچنین قلعه تاریخی 40 دختران که در شهرستان نیکشهر وجود داره، در زمانهای قدیم عبادتگاه مردم بوده و در هنگام عید با روشن کردن آتش مردم در این عبادتگاه به نماز و نیایش می‌پرداختند. این مراسم که در واقع نوع عیدی به حساب میاد بیشتر در منطقه مکران برای آمدن بهار و نوروز انجام می شده. مردم روستاهای این منطقه به نشانی شروع فصل بهار قبل از تحویل سال سردر تمام خانه‌های روستا رو با شاخه‌های دارای برگ سبز درخت خرما تزیین می‌کردند.
در هنگام تحویل سال از طرف بزرگترها به پسرها به عنوان عیدی نهال‌هایی داده میشد تا در زمین کشاورزی خانواده این نهال خرما رو بکارن. به این نهال خرما که با دست خود شخص کاشته میشد دست نهال میگفتن که از همون لحظه کاشتن هم متعلق به فردی میشد که اون رو کاشته و هنگام تقسیم ارث پدر به فرزندان دیگه خانواده تعلق نمی گرفت. سرمه‌سایی از جمله رسم‌هایی که بین تمام مردم بلوچستان مشترکه و به این شکل اجرا میشه که زنان بلوچ در لحظه تحویل سال به دختران خودشون جام‌های سنگی پر از سرمه به عنوان عیدی نوروزی هدیه میدادن. عطا محمد شریف، محقق و تاریخدان بلوچ، عید نوروز رو در میان نژاد آریایی و ایرانیان از جمله جشن‌های ملی و دینی میدونه. اون میگه که مردم بلوچ با داشتن زبان، شکل و شمایل چهره شناسی خاص جزو آریایی‌های اصیل ایران هستند و عید نوروز هم یکی از اعیاد دینی اونها بوده که در مکران بزرگ هم اجرا می‌شده. اون همچنین عقیده داره که جایگاه ویژه نوروز در بلوچستان همانند سایر کشور به گونه‌ای بوده که پدران و مادران نام فرزندان خودشون رو گاهی از روی اسم نوروز انتخاب می‌کردن. محمد سعید جانب اللهی در مقاله ستاره شناسی و گاه شماری اشاعره بلوچ و طوایف سیستان درباره نوروز و سال نو در گاه شماری مردم بلوچ عنوان میکنه که در گاه شماری بلوچ ها که بر اساس ستاره شناسیه، ستاره‌ای به نام ستاره آچشی در روز اول اسفند ماه یا پس از روز هفتم اسفند به زیر زمین میره و اون رو گرم میکنه. به تدریج حرارت این ستاره زمین رو داغ میکنه و هوا گرم میشه که نشانه از سال نو، نوروز و فرارسیدن بهار برای مردم بلوچه. در تقویم گذشته مردم بلوچ هم این مردم به فروردین ماه نوروز میگفتن.